أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفة المسیح الخامس سید ما میرزا مسرور احمد نصره الله فرمودند امروز درباره سریه‌هایی از زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صحبت می‌کنم. در این زمینه ابتدا به شرارت قبیله بنی اسد و غزوه ابو سلمه پرداخته می‌شود. سریه به جنگی اطلاق می‌شود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شخصاً در آن شرکت نمی‌کرده است، بلکه دیگران را به مأموریت می‌فرستادند. این نیز سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را روشن می‌کند. حکمت ایشان صلی الله علیه و آله و سلم که چگونه از مسلمانان دفاع می‌کردند و با دشمن دلسوزی می‌کردند. این سریه ها جنبه های زندگی ایشان صلی الله علیه و آله و سلم را نیز روشن می‌کند. به هر حال این سریه در ماه محرم سال 4 هجری قمری رخ داد و توسط حضرت ابو سلمه بن عبدالاسد مخزومی رضی الله عنه رهبری شد. نام ابو سلمه عبدالله بود و کنیه‌اش ابو سلمه بود. مادرش بره بنت عبدالمطلب بود که پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و برادر رضاعی حضرت حمزه رضی الله عنه بود. او شیر کنیز ابولهب سویبه را خورده بود. مادر مؤمنان حضرت ام سلمه قبلا با او ازدواج کرده بود. حضرت ابو سلمه در جنگ‌های بدر و احد شرکت کرد. در جنگ احد مجروح شد و 1 ماه تحت مداوا بود. گویا زخم به حدی خوب شده بود که هیچ کس نمیتوانست آن را تشخیص دهد. پیش زمینه این سریه به شرح زیر است. منافقان و یهودیان ساکن مدینه به دلیل نتیجه و شرایط جنگ احد جشن گرفتند. بار دیگر به ذهنشان خطور کرد که به سرعت برای ریشه ساختن مسلمانان دست به حیله بزنند. به همین ترتیب قبایل ساکن در اطراف مدینه که از پیروزی باشکوه مسلمانان در جنگ بعد ترسیده بودند به این فکر افتادند که مسلمانان در جریان جنگ احد خسارت زیادی متحمل شدند. پس این فرصتی است تا مسلمانان را مورد حمله قرار داده و خسارت بیشتری به آنان وارد کنند و با غارت آنها ثروت و داراییشان را به دست آورند. از این رو تنها 2 ماه از جنگ احد نگذشته بود که این قبایل برای حمله به مسلمانان نقشه‌ای طراحی کردند. اولین قبیله‌ای که اقدام به انجام این کار کرد بنی اسد بن خزیمه بود. این قبیله در نجد ساکن بود. رئیس این قبیله طلیحه بن خویلد و برادرش سلمه بن خویلد مردم را جمع کردند و لشکری تشکیل دادند. قیس بن حارس بن عمر فردی از بنی اسد به قوم خود توصیه کرد که به مسلمانان حمله نکنند و گفت ای قوم این عاقلانه نیست. ما از مسلمانان ضرری ندیده ایم. آنها به ما ضرری نمیرسانند و برای غارت اموالمان به ما حمله نکردند. محل ما دور از یثرب است، یعنی از مدینه دور است و لشکری مانند قریش نداریم. حتی قریش برای مدتی از مردم عرب علیه آنان کمک می‌خواستند. آنها می‌خواستند انتقام بگیرند و بر شتران خود سوار شدند و افسار اسبان آنها را گرفتند. آنها 3000 سرباز بودند و پیروان زیادی با خود داشتند و همچنین سلاح زیادی داشتند. شما در مقایسه با آنان هیچ گونه اهمیتی ندارید. شما با 300 نفر به راه خواهید افتاد. به این ترتیب
خود را فریب خواهید داد، از خانه‌هایتان دور خواهید شد و می‌ترسم به دام بیفتید. با این حال آنها توصیه قیس را رد کردند. خبر دسیسه بنی اسد برای حمله به مدینه زمانی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید که شخصی از قبیله بنی تی به نام ولید بن زهیر به مدینه آمد. او برای ملاقات خواهرزاده‌اش زینب همسر طلیب بن عمر بن وهب آمده بود. وی از نقشه قبیله بنی اسد خبر داد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تصمیم گرفتند که قبل از حمله قبیله بنی اسد به مدینه مسلمانان برای امنیت خود به منطقه حمله کنند. پس حضرت ابو سلمه بن عبدالاسد را فرا خواندند و به او دستور دادند به این مأموریت برو، من تو را به سرپرستی این امر گماشتم. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچم را به وی دادند و به او دستور دادند به مسافرت ادامه بده تا به سرزمین بنی اسد برسی. پیش از آن که آنها بتوانند لشکرشان را برای مقابله با تو آماده کنند، هنگامی که به آنجا رسیدید به آنها حمله کنید. لشکری متشکل از 150 نفر از صحابه به فرماندهی ابو سلمه برای توبیخ آن قبایل اعزام فرمودند. شخصی از قبیله بنی تی یعنی ولید بن زهیر نیز به عنوان راهنمای راه آنان را همراهی کرد. برخی از اصحابی که در این سریه شرکت کرده بودند عبارتند از ابو صبر بن ابی روح، عبدالله بن سهیل بن عمرو، عبدالله بن مخرمه امری، معتب بن فضل، ارغم بن ابی ارغم، ابو عبید بن جراح، سهیل بن بیزا، اسعید بن حزیر انصاری، عباد بن بشر انصاری، ابو نائل انصاری، ابو عباس، قتاده بن نعمان، نضر بن حارس، ابو قتاده انصاری، ابو عیاش زرقی، عبدالله بن زید انصاری، خبیب بن یصاف، سعد بن ابی وقاص، ابو حذیفه بن عتبه و سالم مولا ابی حذیفه بودند. برای حفظ محرمانه بودن این مأموریت همراهان به صورت از مسیر جانبی رفتند تا در اسرع وقت خود را به دشمن برسانند. روزها و شبهای متوالی سفر کردند. در روایتی آمده است که آنها قسمتی از روز را پنهان می شدند و سپس شب سفر می کردند. بدین ترتیب پس از 4 روز به نزدیک کوه قطن رسیدند. در رابطه با کوه قطن نوشتند که نام کوهی است در نزدیکی فید و فید نام مقصدی است در مسیر کوفه که چشمه بنی اسد بن خزیمه در آنجا بوده است. مسلمانان پس از رسیدن به آنجا فوراً حمله کردند و 4 پایان آنها را گرفتند و 3 تن از شبانان آنها را اسیر کردند و بقیه موفق به فرار شدند. کسانی که فرار کردند رفتند و اردوگاه بنی اسد را از حمله لشکر مسلمانان باخبر کردند و تعداد لشکر بنی سلمه را بسیار زیاد توصیف کردند. این شبانان در تعداد لشکر مسلمانان اغراق کردند و این باعث شد که در بین لشکر یک رعب ایجاد شد و این ترس بیشتر در قبیله بنی اسد ایجاد شد. ترس بر آنها غلبه کرده بود که شدت از ترس از هر سو شروع به فرار کردند. هنگامی که حضرت ابو سلمه رضی الله عنه به اردوگاه بنی اسد رسید و دید که دشمن فرار کرده است، یاران خود را به جستجوی آنان فرستاد. حضرت ابو سلمه رضی الله عنه آنها را به 3 دسته تقسیم کرد. یکی نزد او ماند و 2 نفر دیگر به طرف مقابل فرستاده شدند و به آنها دستور داد در تعقیب دشمن زیاده روی نکنید و اگر با آنها روبرو نشدید برگردید و شب را اینجا بگذرانید. او تکرار کرد از هم جدا نشوید، با هم متحد بمانید. اما دشمنان از حیرت و رعب آنچنان به تندی دویدند که مسلمانان با هیچ یک از آنها روبرو نشدند. حضرت ابو سلمه رضی الله عنه تمام غنایم جنگی را به دست گرفت و شروع به بازگشت به مدینه کرد. راهنمای همراه آنها نیز با آنها بازگشت. حضرت ابو سلمه رضی الله عنه پس از 1 شب غنایم جنگی را تقسیم کرد. خمس 1/5 غنایم جنگی را به رسول خدا صلی الله علیه و سلم کنار گذاشت و مقداری را هم به مردی که به آنها کمک کرده بود داد و او نیز خوشحال شد و بقیه غنایم جنگی را بین سربازان تقسیم کرد. اصحاب باقی مانده هر همراه
7 شتر به همراه تعدادی بز دریافت کرد. این گروه پس از طی یک سفر تقریباً 10 روزه با خوشحالی به مدینه بازگشتند. در مورد رحلت حضرت ابو سلمه رضی الله عنه نقل شده است: آنچه من همین الان بیان کردم برگرفته از کتب مختلف تاریخ است. برخی از آن نیز برگرفته از سیره خاتم النبیین است. به هر حال در مورد رحلت حضرت ابو سلمه نقل شده است که ایشان برای این غزوه چند شب بیشتر در خارج از مدینه اقامت داشتند. وقتی به مدینه بازگشت، زخمی که در احد خورده بود دوباره باز شد و این زخم وی را بیمار کرد و در همان سال در 3 ماه جمادی الاخر از دنیا رفت. طلیح بن خویلد رئیس قبیله بنی اسد که قبلا ذکر شد، مردی بسیار شجاع بود که در شبه جزیره عرب به داشتن 1000 سرباز سوار بر اسب معروف بود و به فصاحت نیز مشهور بود. او در 9 هجری با هیئت قبیله بنی اسد به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و اسلام آورد، اما بعداً مرتد شد و در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با ادعای دروغین نبوت بی‌نظمی ایجاد کرد. پس از شکست سرانجام عربستان را ترک کرد. سپس پس از مدتی به مدینه بازگشت و بر دست حضرت عمر رضی الله عنه دوباره اسلام آورد و تا دم مرگ بر ایمان خود به اسلام ثابت قدم ماند. با شجاعت فراوان در جنگ معروف قادسیه در ایران و دیگر جنگ‌های اسلامی در سال 21 شهید شد. خداوند متعال عاقبت بخیری برای او خواست و سرانجام توفیق پذیرش اسلام به او داده شد. سپس به غزوه حضرت عبدالله بن انیس اشاره می کنم. وی از متحدان قبیله بنی سلمه از انصار بود. او در جنگ دوم عقبه، بدر، احد و غیره شرکت کرد. او از جمله کسانی بود که بت‌های بنی سلمه را شکست. وی در سال 54 در سوریه درگذشت. طبق منابع دیگر در سال 74 فوت کرد. هنگامی که مردم قبایل مختلف اطراف مدینه از آنچه در جنگ احد رخ داده بود اطلاع یافتند، از جمله کسانی که اسلام را ضعیف می‌دانستند و در فرصتی که پیش آمده بود قصد حمله داشتند، رئیس قبیله بنی لحیان خالد بن سفیان لحیانی بود. بنابر برخی روایات نام او سفیان بن خالد بود. در هر صورت او فکر میکرد که چون مسلمانان هنوز زخمهای تازه‌ای از جنگ احد دارند، میتواند از وضعیت ضعفشان سود برد و به آنها حمله کند و مدینه را غارت نماید و برای تحمیل قدرتش به مدینه یورش برد. او از دل این شخص کینه‌ای نسبت به اسلام میچکید. او همچنین فرد بسیار مغروری بود. او در نزدیکی دره نخله یا رفعت در نزدیکی ارنه لشکری آماده می کرد. او شروع به جمع‌آوری سربازان قبایل اطراف برای توطئه علیه مسلمانان کرده بود و مردم قبایل مختلف برای این منظور دور او جمع شده بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که متوجه شدند سفیان بن خالد در حال آماده سازی لشکری علیه مدینه است، تصمیم راهبردی منحصر به فردی گرفت. به جای اعزام لشکری که منجر به ریختن خون هر دو طرف میشد، تصمیم گرفتن به جای آن فردی که این ارتش را رهبری می کند را هدف قرار دهد. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صحابی شجاع خود حضرت عبدالله بن انیس را برای این مأموریت مهم و خطیر برگزیدند. ایشان عبدالله بن انیس را انتخاب فرمودند و تمام جزئیات نقشه سفیان بن خالد را به وی بازگو نمودند و به او دستور دادند که بی سر و صدا برود و او را به قتل برساند. حضرت عبدالله رضی الله عنه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفت: ای رسول خدا، به من بگویید وی چطور دیده می شود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: وقتی او را دیدی ترس بر تو غلبه می کند و با دیدن او به یاد شیطان می افتی. حضرت عبدالله رضی الله عنه گفت: یا رسول الله، من از هیچ کس نمی ترسم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: بله، خوب است، ولی وقتی او را دیدی تعجب می کنی. بنابراین
او به در 4 یا 5 محرم به تنهایی برای انجام این مأموریت به راه افتاد. حضرت عبدالله رضی الله عنه میگوید وقتی به محلی به نام آورانه که دره‌ای نزدیک عرفات است رسیدم، سفیانی را دیدم که در حالی که عصایی در دست داشت راه میرفت. پشت سر او افراد قبایلی بودند که اکنون به او وابسته بودند. او به دلیل کهولت سن از این استفاده نمی کرد، بلکه در آن زمان رسم بر این بود که عصا را در دست داشته باشند. با این حال حضرت عبدالله رضی الله عنه میگوید به توجه به آنچه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در موردش فرمودند، فوراً او را شناختم، زیرا با دیدن او ترسیدم، هرچند هرگز از کسی نترسیده بودم. در دل گفتم خداوند و رسولش راست گفتند. در آن هنگام وقت نماز عصر بود، به همین دلیل ترسیدم که اگر مجبورم به مقابله با او شوم چطور با او روبرو شوم. نمیخواهم نماز عصرم را از دست بدهم. برای همین در شرایطی که به سمت او میرفتم نماز خواندم و در کنار آن سرم را با اشاره تکان میدادم، یعنی با اشاره با سر نماز میخواند. وقتی به او نزدیک شدم از من پرسید که من کیستم. به او گفتم من از بنی خزاعه هستم. شنیدم که علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لشکر جمع میکنید، پس من نیز آمدم تا به شما ملحق شوم. او در پاسخ گفت مسلما علیه محمد صلی الله علیه و آله و سلم لشکر جمع میکنم. بدین ترتیب مدتی با او راه افتادم. سپس شروع به صحبت با او کردم و او علاقه زیادی به صحبتهای من نشان داد. سفیان بن خالد گفت در حقیقت محمد صلی الله علیه و آله و سلم هنوز کسی را مانند من ندیده است. او تا به حال فقط افرادی را دیده که در جنگ تخصص نداشتند. من نزدیکش شدم و او به من گفت بنشین. نزدیک او نشستم تا آنجا که شب تاریک بود و مردم به خواب رفتند. ناگهان بلند شدم، او را کشتم و سرش را بریدم. من از آن منطقه خارج شدم و در غاری در نزدیکترین کوه پنهان شدم. آنان در حین جستجوی من به غار رسیدند اما چیزی پیدا نکردند. بنابراین با ناامیدی به عقب بازگشتم. بعد از این غار را ترک کردم و به راه افتادم. شبها به سیر می کردم و روزها در جایی پنهان می شدم. سرانجام به مدینه رسیدم و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با دیدن من فوراً فرمودند افلح الوجه. این صورت توفیق یافت. سریع فرمودم افلح وجهک، یعنی صورت شما رستگار است یا رسول الله، یعنی تمام این موفقیت از آن شماست، حاصل برکات دعای شماست. پس از این حضرت عبدالله رضی الله عنه همه جزئیات را بیان کرد و سر این رهبر یاغی را در مقابل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرار داد. در روایت دیگری نیز آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبل از آمدن حضرت عبدالله بن انیس رضی الله عنه خبر مرگ سفیان بن خالد را داده است. حضرت عبدالله رضی الله عنه می‌فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پی این پیروزی عصایی به من عطا کردند و فرمودند این علامت بهشت بین من و تو خواهد بود. این عصا از آن پس همیشه نزد حضرت عبدالله بن انیس رضی الله عنه ماند تا آنجا که در آخرین لحظات اهل بیت خود را خطاب می کند و می گوید این عصا را طوری در لباس من قرار ده که بین من و لباس باشد. بنابراین اعضای خانه او این وصیت را اجرا کردند. حضرت عبدالله بن انیس رضی الله عنه را عصادار می نامیدند. حضرت عبدالله بن انیس مجموعاً 18 روز در خارج از مدینه ماند و در روز شنبه که 7 روز از محرم باقی مانده بود بازگشت. حضرت میرزا بشیر احمد رحمه الله ضمن تشریح مفصل این غزوه در ایام محرم 5 هجری می نویسد تحریک قریش و شکست موقت مسلمانان در احد اکنون آثار خطرناکش را با سرعت زیاد آشکار می کرد. به این ترتیب در همان روزهایی که بنی اسد قصد یورش به مدینه را داشتند به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که افراد قبیله بنی لحیان لشکری بزرگ در سرزمین خود آورانه جمع می کنند.
در نزدیک به مکه به تحریک رئیس آنان سفیان بن خالد و اینکه قصدشان ضربه زدن به مدینه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که بسیار حکیم بودند و از اوضاع قبایل مختلف عرب و قدرت و نفوذ رؤسای آنها آگاه بودند، به محض دریافت این خبر فهمیدند که تمام این شرارت و اغتشاشات کار سفیانی است. بن خالد رئیس بنی لحیان و اینکه اگر این شخص از معادله حذف میشد، بنی لحیان جرأت حمله به مدینه را نداشتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز می‌دانستند که در حال حاضر جز سفیانی کسی در این قبیله نفوذ کافی برای رهبری چنین حرکتی ندارد. از این رو با توجه به اینکه اگر لشکری برای مقاومت در برابر بنی لحیان اعزام میشد، نه تنها بار مالی بیشتری بر مسلمانان فقیر وارد میکرد، بلکه احتمال میداد که این اقدام دریچه‌ای را برای خشونت و خونریزی بیشتر باز کند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیشنهاد کردند که یک نفر برود و به محض یافتن فرصت سفیان بن خالد طراح و ریشه این شیطنت را از بین ببرد. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عبدالله بن انیس انصاری رضی الله عنه را اعزام فرمودند و چون عبدالله قبلا سفیانی را ندیده بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شخصا شخصیت سفیانی و غیره را برای عبدالله رضی الله عنه توصیف کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پایان فرمودند: هوشیار باشید، سفیانی مظهر شیطان است. به این ترتیب عبدالله بن انیس رضی الله عنه بسیار ماهرانه به اردوگاه بنی لحیان رسید که در واقع سخت در تدارک حمله به مدینه بودند و شبانه فرصت یافت و به کار سفیانی پایان داد. وقتی بنی لحیان متوجه این موضوع شدند، به تعقیب عبدالله رضی الله عنه پرداختند، اما او ناپدید شد. هنگامی که عبدالله بن انیس رضی الله عنه به محضر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بلافاصله از روی حالات چهرهش فهمیدند که با موفقیت برگشته است. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی او را دیدند فرمودند: افلح الوجه، به نظر می رسد این چهره موفقیت آمیز باشد. عبدالله پاسخ داد: افلح وجهک یا رسول الله، ای رسول خدا، تمام موفقیت ها متعلق به شماست. در آن زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عصایشان را به عنوان جایزه به عبدالله رضی الله عنه هدیه دادند و فرمودند: این عصا شما را در بهشت حمایت می کند. عبدالله این عصا را با نهایت اخلاص تا زمان رحلتش پیش خود نگه داشت و آرزو کرد که هنگام دفن این عصا با او دفن شود. بدین ترتیب خواسته او بر این اساس برآورده شد. خوشحالی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از بازگشت موفقیت آمیز عبدالله و پاداش ویژه‌ای که به آن حضرت داده شد نشان می‌دهد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فتنه سفیان بن خالد را بسیار خطرناک می‌دانستند و هلاکش را مایه رحمت برای آرامش عمومی دانستند. دشمنان اسلام ادعا می‌کنند که نعوذ بالله پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صلح را برهم زدند و خون انسانها را ریختند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قدری برای جان انسان ارزش قائل بودند که حتی برای حفظ جان افراد قبایل دشمن پیشنهاد می‌کردند که بهتر است یک جان را از دست بدهیم تا بقیه نجات یابند. این اوج شفقت انسانی است. در دنیای به اصطلاح مهربان امروز بسیاری از کودکان، زنان و پیران بیگناه را می‌کشند، در حالی که تعداد معدودی را هدف قرار می‌دهند. آنها با اطمینان ادعا می‌کنند که چنین اتفاقاتی در جنگ محتمل است. در مقابل پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در تمام جنگ‌ها دستور می‌دادند که هیچ کودک، زن، فرد سالخورده و روحانی مذهبی که مستقیما در جنگ دخالت نداشته باشد کشته نشوند. لذا این نمونه رفیع حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به تعالیم اسلام است. اکنون در مورد سریه رجیع صحبت خواهم کرد. چون گزارش این سریه طولانی است، امروز فقط به چند مورد اشاره می کنم.
این سریه به دلیل رهبری مرصد بن ابی مرصد به غزوه مرصد بن ابی مرصد نیز معروف است، اما بیشتر به نام رجیع از آن یاد می شود. رجیع نام چشمه‌ای بود که در حجاز متعلق به بنی حذیل بود. امروزه به بطیعه معروف است و در 70 کیلومتری شمال مکه قرار دارد. این غزوه در اوایل سفر سال 4 هجری قمری در رجیع انجام شد. به گفته ابن اسحاق و ابن هشام این غزوه 3 سال پس از جنگ احد صورت گرفت. در تفسیر صحیح البخاری، شرح فتح الباری و مواهب نقل شده است که در پایان سال 3 پس از جنگ احد واقع شده است. مرکز پژوهش ما یادداشتی در مورد سریه رجیع ارائه کرده است که ممکن است به دلیل وجود تاریخ‌های متفاوت بررسی آن ضروری باشد. با این حال ممکن است برای محققان مفید باشد. از این رو آن را می‌خوانم. در کتب تاریخ و حتی در صحیح بخاری غزوه رجیع و غزوه بئر معونه با هم بیان شده است. برخی از شرح حال نویسان به این نکته اشاره کردند. همینطور اغلب شرح حال نویسان ناخواسته می نویسند غزوه رجیع در سفر سال 4 هجری قمری صورت گرفت و در تفصیل آن ذکر می کنند که در این غزوه حضرت خبیب و حضرت زید در مکه فروخته شد، اما مردم مکه به دلیل شروع ماه‌های حرام آنها را به زندان انداختند و چون ماه‌های حرام گذشت هر دو را کشتند. اکثر سیره‌نویسان این مطلب را بیان کردند، اما با بررسی دقیق موضوع مشخص می شود که 4 ماه حرام وجود دارد که 3 تای آنها متوالی است، یعنی ذوالقعده، ذوالحجه و محرم. رجب 5 ماه بعد از محرم می آید. اگر این غزوه در سفر واقع می شد 3 ماه حرام قبل از آن می گذشت و 4مین ماه حرام 4 ماه بعد از سفر می آمد. بنابراین اگر بپذیریم که این غزوه در سفر سال 4 هجری قمری صورت گرفته است، منطقی نیست که بگوییم ماه‌های حرام نیز فرا رسیده است. به علاوه اگر آنها از ماه‌های حرام نمی‌گذشتند، دلیلی برای نگهداری این 2 زندانی برای مدتی طولانی وجود نداشت. مردم مکه مشتاق کشتنشان و رفع عطش انتقام بودند، پس چه نیازی به زندانی کردن آنها برای مدتی طولانی داشتند که در این مدت باید آنها را تغذیه و از آنان محافظت می‌کردند. شرح حال نویسانی که گفتند این واقعه در سفر 4 هجری قمری رخ داده است این سوالات را مطرح نکردند. 2 احتمال وجود دارد که باید در نظر بگیریم. یکی این که بپذیریم موضوع ماه‌های حرام و زندانی مدتی آن 2 صحابه نادرست است. دوم این که ما همه روایات را صحیح می‌دانیم و قبول داریم که در ماه‌های حرام می‌گذرد که در آن به زندان افتاده‌اند. البته در این مورد نیز باید بپذیریم که اکثر مورخان و شرح‌نویسان در حفظ تاریخ این غزوه اشتباه کردند و باید با تعداد معدودی که میگوید این 2 در مکه در ماه‌های حرام یعنی در ذی‌قعده آغاز شدند. از این رو ابن اسحاق که کتابش از متقدمین شرح حال است و ابن هشام ضمن ذکر گزارش سریه رجیع هر دو نوشتند که این سریه بعد از جنگ احد در سال 3 هجری صورت گرفته است. همچنین ابن حجر در فتح الباری تفسیر صحیح بخاری نوشته است که این واقعه در اواخر سال 3 هجری قمری رخ داده است. شرح حال معتبر دیگری به نام المواهب الدونیه نیز همین را نوشته است. بنابراین احتمالاً به نظر می‌رسد که این سریه در روزهای پایانی شوال سال 3 هجری قمری صورت گرفته باشد. حضرت خبیب و حضرت زید در سال 4 هجری قمری به شهادت رسیدند. هنگامی که خبر شهادت آنان به مدینه رسید، به مرور زمان روایات و تاریخ پیرامون این حوادث معتبرتر شد. با این حال
خداوند داناتر است. پیشینه این غزوه این است که در واقعه قبلی، یعنی غزوه عبدالله بن انیس، گفته شد که رئیس بنی لحیان سفیان بن خالد کشته شد که این قبیله تشنه انتقام بودند. آنها روز و شب را صرف برنامه ریزی برای انتقام گرفتن از مسلمانان می کردند. از این رو چند نفر از این قبیله به قبیله عزل و غاره رفتند. آنها با داشتن کمانداران ماهر معروف بودند. قبیله عدل شاخه‌ای از قبیله بنی هون بن خزیمه بود که به عدل بن دایش مرتبط بود. قبیله غاره نیز شاخه‌ای از قبیله هون است و با دایش مرتبط است. بنی لحیان به آنها گفتند در مدینه نزد محمد بروید و به او بگویید چند نفر از یارانش را با شما بفرستد تا اسلام را به طایفه شما آموزش بدهند. به احتمال زیاد برخی از اصحابش را با شما میفرستد و چون با شما بیایند آنها را در نزدیکی مکه میگیریم و میفروشیم. ما بهای سنگینی برای آن خواهیم گرفت و مکی ها می توانند آنها را بکشند. ما می توانیم انتقام خود را بگیریم و از ثروتی که به دست می آوریم بخشی از آن را به تو می دهیم. از این رو با این برنامه ریزی 7 نفر از قبایل عد و غاره در قالب هیئتی به مدینه آمدند. نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و گفتند اسلام در میان قبیله ما محبوبیت زیادی پیدا کرده است. آیا می توانی تعدادی از افراد خود را که بتوانند پیام اسلام را تبلیغ کنند با ما بفرستی؟ در این مدت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم که گروهی 10 نفری از صحابه را آماده کرده بودند که برای انجام مأموریت‌های شناسایی به اطراف مکه می رفتند تا اطلاعات را جمع آوری کنند، وقتی این هیئت آمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همین گروه 10 نفر را با آنان فرستادند. در روایت دیگر آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 7 نفر از صحابه را به همراه آنان فرستادند. ابن هشام نوشته است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 6 نفر از صحابه را با آنها فرستادند و ابن سعد نوشته است که جمعاً 10 نفر بودند و از میان آنها 7 نفر را آورده است. صحیح بخاری نیز 10 نفر را ذکر کرده است و اکثریت کتاب‌های سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز 10 نفر را ذکر کرده است، ولی تنها نام 7 نفر از صحابه ذکر شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم احسن ابن ثابت را به ریاست هیئت منصوب کردند و بر اساس دیگر روایات مرصد ابن ابی مرصد را منصوب کردند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می‌فرماید در سال 4 پس از هجرت 2 قبیله عرب عزل و غاره نمایندگان خود را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستادند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را درباره گرایش بسیاری از افراد قبیله خود به اسلام خبردار ساختند و درخواست کردند که بعضی از افرادی که به معارف اسلامی مسلط باشند همراه آنها فرستاده شوند تا در میان آنان زندگی کنند و این ایمان جدید را به آنان بیاموزند. این در واقع توطئه‌ای بود که توسط بنی لحیان که دشمنان سرسخت اسلام بودند طراحی شد. هدف آنها این بود که هیئتی از مسلمانان را که با آنها همراهی می کردند بکشند و بدین وسیله انتقام رهبرشان سفیان بن خالد را بگیرند. بدین ترتیب نمایندگان قبایل عزل و غاره را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستادند تا عده‌ای از مسلمانان را با خود بازگردانند و به آنان وعده جایزه فراوان دادند. هنگامی که نمایندگان عزل و غاره نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رفتند و تقاضای خود را مطرح کردند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به قول آنان اعتماد کردند و 10 نفر از مسلمانان را با آنان فرستادند
تا عقاید و مبانی اسلام را به آنان بیاموزند. سپس این 10 نفر با آنها رفتند و انشالله حوادث بعد را بازگو خواهم کرد. امروز مجدداً به شما یادآوری می کنم که برای احمدی هایی که به دلیل ایمانشان در یمن زندانی شدند، به ویژه برای صدر لجنه دعا کنید. او در شرایط بسیار سختی در زندان به سر میبرد و چند نفر دیگر نیز حاضر به تسلیم شدن در برابر خواسته های مخالفان نیستند. به طور ویژه برای آنها دعا کنید که خداوند متعال موجبات رهایی آنان را فراهم کند. برای احمدی های زندانی در پاکستان نیز دعا کنید تا آزاد شوند. به دعا برای فلسطینی ها ادامه دهید. زمانی به نظر می رسید که شرایط در حال بهبودی است، اما به یک باره وخیمتر می شود. دولت اسرائیل بسیار سرسختانه عمل می کند. خداوند متعال فلسطینیان را از ظلم و ستم نجات دهد و مسلمانان را قادر سازد که نقش خود را به درستی ایفا کنند. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله